امشب در 24 ایران و آمریکا در یک قدمی توافق. تهران میگه نهایی شدن توافق با آمریکا هرگز تا این حد نزدیک نبوده. CNN میگه ایران با برچیدن برنامه هسته‌ای و خروج اورانیوم غنی شده موافقت کرده. ونس تاکید کرده فعلا پولی به جمهوری اسلامی داده نمیشه. انتشار گزارش‌ها از تلاش دوحه برای نزدیکی تهران و واشنگتن با هدف دوری از حملات جمهوری اسلامی. مقامات قطری میگن این ادعا بی اساسه. و واکنش‌های گسترده جهانی به سرکوب زنان معترض در هرات و کشته شدن یک نوجوان. در دومین روز تظاهرات شعار مرگ بر دیکتاتور سر داده شد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه ایران میگه تفاهمنامه اسلام آباد هرگز تا این حد نزدیک نبوده. به گفته عباس عراقچی تمام جزئیات این تفاهمنامه در زمان مناسب منتشر میشه. یک مقام ارشد آمریکایی هم به رویترز گفته مجتبی خامنه‌ای از روند گفتگوها رضایت داره. همزمان در آمریکا CNN نوشته این تفاهمنامه به احتمال زیاد در ژنو سوئیس امضا میشه که شامل برچیدن برنامه هسته ایران و پایان دادن به حمایت مالی تهران از گروه‌های تروریستی. در همین حال جی ونس معاون دونالد ترامپ تاکید کرده در ازای امضای این تفاهمنامه تهران هیچ پولی دریافت نمی‌کنه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از داخل کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، میدونم که ده‌ها بار به آستانه یک تفاهم احتمالی رسیدیم، دوباره ادبیات تغییر کرده، ولی فکر می‌کنم منصفانه باشه که بگیم این بار شاید بیش از هر دفعه دیگری از زمان آتش‌بس تا این لحظه به نظر میرسه که ایران و آمریکا واقعا در آستانه یک توافقن. از هر زمان دیگری نزدیکتریم. عباس عراقچی این رو در توییتر نوشته. از رسانه‌ها خواسته که مطالب فرعی، اون چیزی که محتوای یادداشت و تفاهم دونسته میشه در داخل ایران، خبرگزاری مهر منتشر کرده. اینها رو منتشر نکنن، بعدتر خودشون اخبار رو در اختیار رسانه‌ها قرار خواهند داد. و آقای ترامپ هم اومد این رو بازنشر کرد. اونجایی که عباس عراقچی گفت الان از همیشه نزدیکتریم رو آقای ترامپ آمد اون رو بازنشر کرد و خوشحاله، اونطور که منابع آگاه میگن، از اون چیزی که عباس عراقچی نوشته، چون آشفته شد آقای ترامپ از اون یادداشت تفاهم 14 بندی که در رسانه‌های ایران آمد. شروع کرد به گشتن در شبکه‌های اجتماعی، انتقادات بسیار بهش در چند ساعت زیاد شد در شبکه‌های اجتماعی اینجا در ایالات متحده. تحلیلگران سیاسی، افرادی که نزدیک هستند به کمپ ماگا، به جمهوری خواهان، همگی شروع کردن انتقاداتی رو آغاز کردند که آقای ترامپ آمد نوشت که این حرفا همگی حرفای چرت هست. ما نمیتونیم با افرادی که اینجور چیزها رو منتشر میکنند از سر حسن نیت بیایم مذاکراتی رو انجام بدیم. و گفت که جمهوری اسلامی آنر یا حالا مثلا شرف، عزت، یک همچین چیزی شاید بشه ترجمه کرد، اینها رو نداره. ولی بعدش بود که آقای عراقچی آمد نوشته رو منتشر کرد و آقای ترامپ هم اون رو بازنشر کرد. به نظر میرسه از همیشه نزدیکترین یک کنفرانس خبری ما داشتیم با یکی از مقام‌های ارشد کاخ سفید که گفت امروز صبح اگه از من میپرسیدید چند درصد احتمال توافق وجود داره، به شما میگفتم 75%. الان ساعت 1 بعد از ظهر بود، 1 ساعت و نیم پیش بود. الان میتونم به شما بگم 80 تا 85% احتمال توافق وجود داره. از صبح تا الان روشنه که تحولاتی اتفاق افتاده. شهباز شریف از پاکستان آمده میگه که تمام شده، متنی که مورد توافق هر دو نفر باشه الان در دست ماست و داریم زمینه میچینیم که ببینیم چطور امضا انجام بشه. این مقام آگاه آمریکایی هم به ما گفت که متنی که ما الان داریم به نظر هر دو طرف، هم جمهوری اسلامی هم ایالات متحده، متن قابل قبولی هست. این مقام آگاه به نظر میرسه که خریده اون داستان در داخل ایران، اون پیچیدگی‌های سیاسی که میگن یک عده اصولگرا وجود دارند که مایل نیستن توافق انجام بشه. راجع به این بسیار صحبت کرد، اینکه یک عده هستند دوست ندارن توافق انجام بشه، ولی حتی اونها هم برخیشون مایلن این توافق پیش بره، ولی در داخل ایران باید اخباری رو برای پروپاگاندای خودشون نشر بدند و از ما خواست که به دام این پروپاگاندای رسانه‌های وابسته به سپاه پاسداران نیفتیم. ولی روشنه که این بحث
اصولگرایان کاملا در رده‌های بالای دولت ترامپ خریدار داشته این بحث و این گفتمان. اما یک خبر دیگر هم همین الان منتشر شد، اون رو بگم ابتدا تا یادم نرفته. فرداد رویترز داره به نقل از 4 منبع آگاه در منطقه میگه که امارات متحده عربی 10 میلیارد دلار پول در اختیار جمهوری اسلامی قرار خواهد داد. از این 10 میلیارد دلار 3 میلیارد دلارش همین الان هم آزاد شده و در اختیار جمهوری اسلامی قرار گرفته و مبلغی که مورد بحث هست بیش از این 20 میلیارد دلار مبلغ داره راجبش صحبت میشه. این 3 میلیارد دلار روشن نیست که در قالب پول نقد به ایران داده شده، به عنوان کمک‌های بشردوستانه داده شده، ولی خبر رو رویترز داره، منابع رویترز منابع منطقه هستند. با اماراتی ها هم رویترز تماس گرفته، این رو کتمان نکردن، این خبر تکذیب نشده از سمت امارات. گفتن که امارات به دنبال تنش زدایی هست، امارات به دنبال اینه که صلح و ثبات برگردونه و گفته میشه که این پول در این جهت آزاد شده که دیگه جمهوری اسلامی به امارات حمله نکنه و الان داریم میبینیم که مدت هاست این اتفاق هم نیفتاده. یعنی در این آخرین تبادل آتشی که جمهوری اسلامی با ایالات متحده داشت امارات هدف قرار نگرفت. این هم خبر تازه‌ای هست. برگردم به اون کنفرانس خبری، نکته مهمی که وجود داره، یعنی اون چیزی که ما الان از این تفاهم، از این یادداشت تفاهم فهمیدیم. اولا راجع به اورانیوم غنی‌سازی شده، گفتند که این اورانیوم قرار در داخل ایران رقیق سازی بشه و شامل تمامی درجات خلوص میشه، یعنی صرفا 60% نیست و بعد باید از ایران خارج بشه. روی این اختلافات بسیار زیاد بوده به گفته منبع آگاه و تونستن اختلاف رو حل بکنن. به نظر میرسه که این رقیق سازی داخل خاک ایران خواسته جمهوری اسلامی بوده، خارج کردن از خاک ایران خواسته آمریکا بوده که با این روش گویی هر دو طرف رضایت دارن و به خواستشون میرسن. بحث دیگر که براشون مهم هست بحث عملکرد محور بودن تفاهمه، یعنی پرفورمنس بیس هست. اگر شما در گام اول درست رفتار بکنی، گام رو برداری، همه اون چیزی که موظفی رو انجام بدی، در قبالش ایالات متحده به تو بهره‌مندی اقتصادی نصیبت خواهد کرد و این به نظر میرسه که در رده‌های مختلف اجرایی خواهد شد. یعنی در وهله اول بحث خارج کردن اورانیوم، بحث توقف غنی‌سازی، هر یک گامی که جمهوری اسلامی برداره ایالات متحده جلوش یک بهره‌مندی اقتصادی خواهد داد. این منبع آگاه میگه که میخوایم جمهوری اسلامی بپیونده به بازارهای جهانی، میخوایم که بیاد بهره‌مندی اقتصادی پیدا بکنه و در رده‌های سوم یا چهارم بحث نیابتی هاست، بحث صلح و ثبات منطقه است که اگر جمهوری اسلامی به اون سمت بره که نخواد به گفته این منبع از تروریسم حمایت مالی بکنه، دیگه نهایت بهره‌مندی اقتصادی رو خواهد داشت، تحریم ها همگی برداشت خواهد شد. پس یعنی در فازهای مختلف ایالات متحده داره با جمهوری اسلامی به لحاظ اقتصادی راه میاد. حالا در فاز اول چه اتفاقی خواهد افتاد، این یکی از مجهولاته. درسته که میگن بحث تنگه هرمز و بحث محاصره، یعنی این که صرفاً محاصره دریایی رو ایالات متحده برداره در ازای باز شدن تنگه هرمز، آیا اینه یا قرار پولی هم از سمت ایالات متحده بیاد یا نه، این روشن نیست. ولی در بد و امر ما با محاصره و تنگه هرمز قراره که وارد این یادداشت و تفاهم و راجع به وارد عملیاتی شدن تمامی این فرایند بشیم. باید ببینیم، این منبع آگاه میگه که ما فکر کردیم بریم اروپا، بریم ژنو، ولی هنوز قطعی نیست. میخوایم جایی باشه که طرف ایرانی، طرف پاکستانی و طرف قطری راحت باشن. فکر کردیم اروپا وسط بین ما و ایران اونجا رو انتخاب بکنیم، ولی هنوز قطعی نیست و هنوز 100% اونجایی نیستند که امضا بکنن، ولی 85% 80% اونجا هستند. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از داخل کاخ سفید و در حالی در آستانه این توافق احتمالی هستیم که اگر یادتون باشه در یکی از تازه‌ترین اظهارات دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفته ممکنه به همین آخر هفته برسه توافق تهران و واشنگتن. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. خانم پزشک، آیا به خط پایان رسیدیم؟ حالا اگه اون 38 بار قبلی 39 بار قبلی که آقای ترامپ گفته خیلی نزدیکیم رو بذاریم کنار، خط پایان بعد ببینیم به چه معنی. اینکه یه سندی رو امضا کنن، سندی که حتی توافق هم نیست و تفاهم
امکانش هست. میدونیم که آقای ترامپ در حال حاضر نمیخواد که وارد جنگ تمام عیار دوباره بشه. میدونیم که هم مسائل داخلی به شدت تحت فشار به خاطر انتخابات و افتش در نظرسنجی ها و همینطور به هر حال اقتصاد جهانی و اقتصاد آمریکا هم تحت فشاره. بنابراین به دنبال یک راه حل لااقل میان مدت برای خودش هست. اگر این رو بذاریم در کنار تحولات دیگه‌ای که روی زمین میبینیم، در واقع نمیبینیم از نظر نظامی، یعنی اینکه احتمال اینکه یه چیزی امضا بکنن هست، ولی اینکه خب تفاهم نامه رو امضا بکنن و این تفاهم نامه بعداً به یک توافق نامه واقعا تبدیل بشه، جمهوری اسلامی این امتیازاتی که ایالات متحده میخواد رو واقعا در عمل بده، سنگ اندازی نکنه، امتیازاتی که آمریکا در طول جنگ نتونسته بگیره، اینها واقعا سوالاییه که من فکر میکنم جوابش احتمال اینکه منفی باشه خیلی بیشتر از اینه که مثبت باشه. بنابراین خط پایان اگر به معنای یک استراحت برای اینه که طرفین تنفس کنن تا بعدا دوباره برگردن سر نقطه اول، احتمالاً به اونجا رسیدیم، ولی اینکه تفاهم نامه تبدیل بشه به اینکه جمهوری اسلامی ماهیتش تغییر کنه، وارد نظم جهانی بشه، از درگیری و شعار نابودی آمریکا و اسرائیل دست برداره، این تمام زیرساخت هسته‌ای رو حاضر بشن که تعطیل بکنن، اینها به نظرم سخت میشه تصور کرد که شدنی باشه. به نظر میاد سیاست جمهوری اسلامی همون سیاستی قدیمیه که زمان رو فعلا به نفع خودشون به عقب بندازن، کمی بتونن فضای تنفس بخرن، حالا کمی با کمی امتیاز دادن یکم از نظر مالی بتونن شدت تحریم ها یا شدت این محاصره اقتصادی رو کمتر بکنن. از اون طرف هم آمریکا احتمالاً فعلا زمان نیاز داره تا ببینه در چند ماه آینده آیا امکان دوباره بازگشت به جنگ وجود داره یا تعویق میشه و موکول میشه به دولت‌های بعدی و اتفاقات بعدی. از این نظر من نظرم خط اتمام به اون معنایی که پرونده جمهوری اسلامی و آمریکا بسته بشه به نظرم بعیده که اونجا باشیم. خیلی به نظر سر روایت حساسن مقامات واشنگتن، از خود جی ونس تا رئیس جمهوری آمریکا تا حتی USA در فارسی تا حساب کاخ سفید میبینیم که خیلی با حساسیت در مورد خبرهای جعلی دارن صحبت میکنن، نگران هستن به نظر از درز بعضی از جزئیات توافق. چرا به نظرتون این موضوع جنگ روایت تا این اندازه حساس شده؟ ببینید رئیس جمهوری که از برجام اومده بیرون، برجام چی بود؟ یه توافقی بود که عملاً هم اینسپکشن درش بود، هم محدود کرده بود پرونده برنامه هسته ایران رو و آقای ترامپ ازش اومده بیرون. در این حال بسیار بهش تاخته، انتقاد کرده، به رؤسای جمهور قبلی انتقاد کرده، با یک سری اهداف بسیار روشن وارد یه جنگ شده که تبعات داشته برای ایالات متحده. خب اگر قرار باشه که مفاد اون تفاهم که به بیرون درز میکنه شبیه این چیزهایی باشه که داره میاد و اگر صحت داشته باشه که آمریکا عملاً عقب نشسته از اون امتیازاتی که خواسته، یعنی ابرقدرت دنیا نه تنها نتونسته ارادش رو به جمهوری اسلامی در جنگ تحمیل بکنه، که رئیس جمهوری که از برجام خارج شده داره سعی میکنه برگرده به یک توافقی شبیه به برجام، تازه توافق هم نه، تفاهمی که ممکنه منجر به یه توافقی بشه شبیه برجام، حالا کمی سختگیرانه تر یا کمتر سختگیرانه. خب این از نظر وجهه عمومی برای آمریکا و برای دولت آقای ترامپ که اتفاقا براش این وجهه خیلی اهمیت داره و خیلی حساسیت زیادی هم نسبت به مقایسه شدن چه با اوباما چه با جیمی کارتر داره، خب این براشون حساسیت زاست. ولی خب در این حال اگر که توافق متنش مشخص بشه و این چیزهایی که آمریکا داره لیست میکنه رو واقعا جمهوری اسلامی پذیرفته باشه، از اون طرف هم برای اونها احتمالاً دردسر ایجاد میکنه و ممکن اصلا به نقطه تفاهم، حتی امضای تفاهم هم نرسن و چون میدونیم که میخواد از جنگ جلوگیری بکنه احتمالاً این حساسیت هست. وگرنه به نظرم روشنه که در این وسط وقتی با پای تفاهم میاد وسط و حتی به مکانیزم توافق نرسیدن و سر این بدبستان ها داره چانه زنی میشن، حتما آمریکا هم میشه انتظار داشت از یه سری خواسته هاش کوتاه اومده و آقای ترامپ احتمالاً حساس نسبت به اینکه چطور اون منتقل بشه. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن دی سی با ما.
در شرایطی که وزارت خارجه جمهوری اسلامی از مراحل پایانی توافق با آمریکا خبر داده، رسانه‌های وابسته به سپاه نهایی شدن اون رو رد می‌کنند. فارس به نقل از منبعی نزدیک به تیم مذاکره کننده نوشته ادعای امضای توافق در ژنو صحت نداره. تسنیم هم نوشته تهران تغییرات تازه رو نپذیرفته. همزمان ایرنا گزارش داده جمهوری اسلامی در تفاهم‌نامه فعلی تعهد تازه‌ای درباره پرونده هسته‌ای نمیده و مدیریت تنگه هرمز رو هم واگذار نمی‌کنه. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین، به ما پیوسته. آقای نخل احمدی، اینقدر روایت‌های متناقض و متفاوت در داخل ایران، آیا ممکنه حکایت از این داشته باشه که از دست کم در کانتکست این توافق کودتایی صورت گرفته و ممکنه خیلی‌ها غافلگیر بشن در تهران در ساعت‌های پیش رو؟ بله، سلام عرض می‌کنم خدمت شما. ببینید طبیعتاً این شکاف و اختلاف در ساختار جمهوری اسلامی در رابطه با مسئله توافق و حالا ترک جنگ وجود داشته. در ساختار آمریکا هم هست که خب به هر حال گروه‌هایی هستن که همچنان معتقد هستن که آمریکا با گزینه نظامی میتونه به حد اکثر حالا منافع یا اهداف خودش برسه و خب گروه هم هستن که خب این مسئله رو نفی میکنن و به دنبال این هستن که از طریق توافق بخوان این مسئله پیش ببرن. در جمهوری اسلامی هم همین مسئله همچنان وجود داره، خصوصا کسانی که خودشون رو پیرو گفتمان علی خامنه‌ای میدونن، پیرو اون در واقع گفتمان مطلق مقاومت میدونن و تصورشون بر این هست که چون در جنگ 12 روزه و جنگ 40 روزه تونستن مقاومت بکنن و سرنگون نشن، علیرغم تمام ضربات مهلکی که به ساختار سیاسی، حذف مهره‌های سیاسی در و نظامی و امنیتی خورده و در به ساختارهای اقتصادی، خب در واقع هم منافعشون ایجاب میکنه که حالا در قبال این تخاصم و ادامه تشدید این وضعیت که حالا مسئله تحریم ها ادامه پیدا میکنه، این خصومت پیدا میکنه، هم منافع اقتصادی و منافع قدرت اونها میتونه تثبیت بشه و ادامه پیدا بکنه و هم به هر حال برخی از اینها بر همون نگاه ایدئولوژیک و نگاه مقاومت رو دارن و هر گونه توافق رو به معنای عقب نشینی یا تسلیم شدن تفسیر میکنن و به خاطر همین هم خب تلاش خودشون میکنن. اما از یک طرف دیگه آقای فرزاد، یک روایت در واقع خیلی ضعیفی هم وجود داره مبنی بر اینکه جمهوری اسلامی داره ادای شما و هویج رو در میاره، این دشمن خوب و دشمن بد، یا اینکه به هر حال یک عده سعی میکنن در واقع اون طرف خوب داستان باشن، یک عده هم میخوان در واقع یک کمی داستان رو در سخت‌تر جلوه بدن. اما در هر حال صدای یا اون بخشی که به دنبال این هست که این توافق حالا با کم و زیاد به یک نتیجه برسه، ظاهرا در جمهوری اسلامی الان دست بالاتر رو دارن. به هر حال هر توافقی صورت بگیره هزار جور میشه روایت اون رو چرخون، چه طرف آمریکایی چه طرف ایرانی میتونن بگن طرف پیروز ماییم، طرف بازنده مقابل هست. اما خود توافق، یعنی اون جزئیات رو بذاریم کنار، بالاخره حتما تهرانی امتیازاتی میده، واشنگتن هم امتیازاتی میده دیگه، نفس هر توافق این شکلی است. ولی خود توافق به نظرتون به نفع کدام طرفه؟ چه تصویری از وضعیت جمهوری اسلامی برای مردم، برای منطقه و برای جهان ایجاد میکنه؟ الان آنچه که الان داره صحبت میشه یک تفاهم نامه است. تفاهم نامه به معنای اینکه حالا آمریکا ادعا میکنه برای 2 هفته و جمهوری اسلامی در واقع ادعا کرده برای 60 روز فرصت باشه جنگ متوقف شه، آتش بس ادامه پیدا بکنه تا وقتی که مذاکرات انجام میشه و در نهایت در اون زمان هست که اگر بتونن سر مسائل اصلی مثل مسئله هسته‌ای، مسئله حالا برخی میگن مسئله موشکی از دستور کار خارج شده، برخی میگن وجود داره، مسائل تحریم ها و اینها که مسائل اصلی تر هست، به یک در واقع جنبندی برسن و بخوان یک توافق پایدارتری رو یا جدیتر رو به حال امضا بکنن. در این مسیر خب یک المان‌های فرض خیلی متفاوتی وجود داره، یعنی یک شرایط وجود داره که میتونه بالا پایین شدن این شرایط میتونه خیلی تأثیر بذاره. اینکه همین در واقع توازن قوا در ساختار قدرت در جمهوری اسلامی و آمریکا چه رفتارهایی و چه واکنش‌هایی از خودشون نشون بدن. اسرائیل مثلا در این وسط با توجه به اینکه احتمالاً هر گونه توافقی جمهوری اسلامی با آمریکا 100% حالا انتظارات اسرائیل رو ممکنه برآورده نکنه، آیا اسرائیل در واقع دست رو دست خواهد گذاشت مبنی بر اینکه این توافق
با در واقع هر آنچه که در اون هست جلو بره یا اتفاق بیفته. آیا کشورهای منطقه در پشت پرده یک سری اقدامات یا در واقع تصمیمات نخواهند گرفت؟ اما آنچه که الان مطرح هست، آمریکا خب به هر حال آقای ترامپ تلاشش بر این هست که یک توافقی که یک سر و گردن حتی به اندازه یک بند انگشت از برجام بهتر باشه که بتونه در واقع اون رو بفروشه، به دنبال اون هست. جمهوری اسلامی چون باز هم روایت پیروز رو برای خودش قلمداد کرده که سرنگون نشه، دنبال این هست که هم ترامپ رو تا حد امکان تا جایی که میتونه تحقیر بکنه و در عین حال مسئله بقا و مسئله اقتصادیش هم تضمین بشه. به خاطر همین هم هست که چون در شرایط کنونی به احتمال زیاد جمهوری اسلامی روی مسئله اقتصادی و مسئله بقاش یک مقدار حساسیت بیشتر داره، احتمالاً آقای ترامپ بتونه امیدوار باشه که در توافق نهایی که 6 ماه بعد هست، در اون توافق به نظرم بتونه یک مقداری دست بالاتر رو داشته باشه و راحت‌تر روایت پیروزی رو بخواد به افکار عمومی داخل آمریکا و جهان بفروشه. ممنونم از شما. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورینو، ایتالیا. بر اساس گزارش‌ها، میانجی قطری در جریان مذاکرات تهران با واشنگتن نقش فعالی در انتقال پیام‌ها و ارتباط با طرف‌های آمریکایی از جمله استیو ویتکاف و جرد کوشنر داشته. واشنگتن پست گفته قطر در ابتدای تنش‌ها تلاش کرده بود با ایران به یک تفاهم غیررسمی برسه تا از هدف قرار گرفتن تأسیسات گازش به نام راسلافان جلوگیری بشه، اما بر اساس این روایت پیشنهاد دوحه شامل توقف موقت تولید گاز از سوی قطر در برابر مسئول ماندن این مجتمع از حملات احتمالی بوده. با این حال مقامات قطری با رد این گزارش هدف از انتشار اون رو تضعیف نقش میانجیگری قطر در تحولات منطقه عنوان کردند. اردوان روزبه، خبرنگارمون از استودیو دیگر ما در واشنگتن، به ما پیوسته. اردوان، مشخصه که کشورهای حاشیه خلیج فارس نگران هستن از اینکه چه تصویری دارن از خودشون منعکس میکنن، ولی از همین اطلاعات کم و محدودی که به بیرون درز کرده مشخصه که اونها نقش مهم و فعالی در رسیدن به یک توافق احتمالی بازی کردن. باید در نظر بگیریم به هر حال در سطحی که قطر ظاهر شد برای رسیدن به یک توافق نهایی، اونم در سطحی در اندازه مذاکرات مستقیم تمیم بن حامد آل ثانی و دونالد ترامپ نشون میده که برای قطر چقدر این موضوع اهمیت داشته. در مذاکرات اون نقش میانجی رو از همون ابتدا تا همین الان که داریم با هم صحبت میکنیم بازی کردن. تلاش‌های مداوم قطر، البته در کنار دیگر کشورهای عرب منطقه نظیر عربستان سعودی و حتی امارات و حتی پاکستان، کاملا نشون میده که ژئوپلیتیک منطقه تعریف متفاوتی بیشتر از رسانه‌ها و اون چیزی که در بیرون دیده میشه داره. اونها نگرانی‌های خودشون رو داشتن و تلاش دارن میکنن در نقش میانجی هم به نحوی عمل بکنن که طرف آمریکایی رو به هر حال برای خودشون حفظ بکنن و همین که خطر وجودی جمهوری اسلامی رو که در سایش به هر صورتی در کنارش بودن رو از بین ببرن. گزارش واشنگتن پست اتفاقا به همین مسئله اشاره میکنه و تاکید میکنه که مسئله عدم حمله به مرکز بسیار حساس گاز جهان، شما میدونید که راسلافان 1/5 گاز جهان رو داره تامین میکنه و بزرگترین منبع گازی دنیا محسوب میشه. عدم حمله به این مرکز استراتژیک که برای قطر بسیار اهمیت داشته باعث این شده که پالس‌های محرمانه‌ای رو قطر به جمهوری اسلامی بده. در گزارشی که واشنگتن پست به طور اختصاصی ارائه کرده تاکید میکنه طرف قطری با طرح این پیشنهاد که در صورتی که متوقف بکنه تولیدات گاز خودش رو در اون مرکز، عملا دست جمهوری اسلامی باز بذاره برای اینکه فشار بیشتری بر روی هم ایالات متحده آمریکا و هم اسرائیل بذاره و همین که با بحث حامل‌های انرژی و گاز بتونه مسئله مذاکرات یا صلح پیش رو جدی‌تر دنبال کنه و به نتیجه برسه. البته این گزارش داره تاکید میکنه که طرف جمهوری اسلامی هیچ وقت تعهد قطعی در این زمینه نداده، اما تصاویر ماهواره‌ای که این گزارش تحقیقی نشون میده 3 روز بعد از آغاز جنگ راسلافان عملاً از کار افتاده و هیچ نوع اقدامی درش انجام نمی‌شده به لحاظ تولید، چیزی که به نظر میاد تایید کننده گزارش واشنگتن پست باشه و این تاکید میگه که از روز سوم هیچ فعالیتی وجود نداشته تا روز 18 مارس که
جمهوری اسلامی اهدافی رو کاملا اونجا زده بدون هیچ نوع خسارتی این مرکز گازی عملا فعالیت نمی‌کرده. حالا قطر داره میگه که عدم فعالیت نه به معنای توافقی با جمهوری اسلامی بوده، چه محرمانه و چه شکل دیگه، بلکه به این دلیل بود که نگران کارکنانشون بودن و به این دلیل بوده که فعالیت انجام نمی‌شده. نکته‌ای که مهمه اینه که حالا قطر تاکید میکنه که تلاش این نوشته، این کاری که واشنگتن پست کرده ناخواسته یک جور فرصت اطلاعات غلط رو ایجاد کرده که به نفع جمهوری اسلامی تمام شده و در واقع در یک بازی افتاده. اما اجازه بدید یه نکته‌ای رو بگم. به هر صورت قطر نقش خودش رو برای تمام کردن این وضعیت بلا تکلیف، رفع فشار در تنگه هرمز داره بازی میکنه و حالا هم میگه اصلا هیچ نوع مماشاتی در این زمینه نشده و هیچ پیشنهادی به جمهوری اسلامی نداده. اما حالا خبری هم که امروز ما در مورد 10 بیلیون دلار پولی که قرار هستش که امارات متحده برای جمهوری اسلامی آزاد کنه میشنویم، به نظر میرسه کشورهای حاشیه خلیج فارس، کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس نگرانی‌های فراتر از نگرانی‌های ایالات متحده در منطقه داشتن که ترجیحاً راههایی رو پیش می‌گرفتن که دست کم بتونن از این خطر مصون بمونن. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از استودیو دیگر ما در واشنگتن. همزمان با افزایش احتمال دستیابی به توافق میان تهران و آمریکا، نخست وزیر اسرائیل گفته تا زمانی که در قدرت باشه جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا نمی‌کنه و در این زمینه با دونالد ترامپ توافق کامل داره. بنیامین نتانیاهو گفته اگرچه تمایل ترامپ برای رسیدن به توافق رو درک می‌کنه، اما معتقد چنین توافقی در نهایت شکل نمی‌گیره و اسرائیل اجازه نخواهد داد قربانی اون بشه. در همین حال وزیر دفاع اسرائیل هم گفته کشورش باید توانایی اقدام مستقل برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای رو حفظ کنه. مهیر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، به گمانم ترجمه این حرفا این هستش که یک توافق احتمالی بین ایران و آمریکا سناریوی جالبی طبیعتاً برای آقای نتانیاهو نیست، نه؟ بستگی داره که واقعا توافق در مورد چه مسائلی باشه، چه شرایطی داشته باشه برای اسرائیل. در اسرائیل نگران هستن که بر اساس گزارش‌هایی که تا الان منتشر شده که این برنامه که توافق شامل برنامه موشکی ایران نخواهد شد، در مورد حمایت حکومت از گروه‌های نیابتی و تروریستی در منطقه نخواهد بود و نگرانی هم وجود داره در مورد این که الان آقای ترامپ به نظر میاد بر اساس گزارش‌هایی که هنوز البته تایید نشده بعضیاش که شاید به یک توافقی برسه که موقتاً تنگه هرمز باز بشه و هر دو طرف آتش بس داشته باشه و در مورد مسائل دیگه مذاکرات بکنن، مثلا در مورد برنامه اتمی ایران. و در اسرائیل نگرانی وجود داره که شاید شرایطی که آمریکا تقاضا خواهد کرد و پافشاری خواهد کرد به اندازه کافی سرسختگیرانه نخواهد بود که مانند چیزایی که اسرائیل میخواد. اسرائیل میخواد که تمام برنامه اتمی ایران برچیده بشه، تمام برنامه غنیسازی برچیده بشه، ولی در آمریکا دارن در مورد فقط تعلیق برنامه اتمی صحبت میکنن. یه مسئله دیگه هم که واقعا باعث نگرانی در اسرائیل شده مسئله لبنانه. بر اساس گزارش‌ها در لحظه‌ای که این تفاهم نامه جدید که به نظر میاد در هفته آینده امضا خواهد شد یا موافقت خواهد شد، شامل لبنان هم خواهد بود و این یک خطر بزرگی برای اسرائیل هستش، چون اسرائیل همیشه پافشاری کرده که بایستی با نبردها علیه حزب الله استفاده کرد تا تضعیف این گروه و دور کردنش از مرز با اسرائیل. ولی اگر واقعا یک آتش بس تحمیل بشه بر اسرائیل، پس به نظر میاد که اسرائیل قدرت واکنش خودش رو از دست خواهد داد، قدرت واقعا عملیات خودش رو و آزادی خودش رو در لبنان از دست خواهد داد و حزب الله از این استفاده خواهد کرد برای تقویت نیروهاش و اینها بعد در مجموعاً نگرانی‌های بسیار زیادی در اسرائیل وجود داره. الان چقدر به نظرتون در اون تصویر بزرگتر روی امنیت اسرائیل، روی روابطش با کشورهای دیگر عرب منطقه که اسرائیل امیدوار بود با اونها هم توافقاتی مثل توافق ابراهیم امضا بکنه و شاید از همه اینها مهمتر روی روابط اسرائیل و ایالات متحده این توافق احتمالی تهران تاثیر میذاره؟ میتونه تاثیر بذاره، البته میتونه تاثیر بذاره روی بهبود روابط بین حکومت ولایت فقیه و
آمریکا واقعا برای اسرائیل چیز مثبتی نیستش. دولت اسرائیل نگران هستش که مهمترین دوست و همپیمانش شاید به بزرگترین دشمنش روابطشون بهتر بشه، که این میتونه اجازه بده که حکومت در تهران با قوی کردن اقتصاد خودش بتونه نفوذ خودش رو در منطقه افزایش بده، اسلحه‌های خودش رو، کیفیت و کمیت اسلحه‌های خودش رو علیه اسرائیل واقعا افزایش بده و بهبود ببخشه و اینها بسیار نگران کننده است. و اینکه شاید بعضی از کشورهای منطقه روابط خودشون رو با جمهوری اسلامی بهتر بکنن، اون هم واقعا برای اسرائیل نگران کننده است. ولی آقای فرحزاد ببینید مسئله اینجاست که اسرائیل هم اینجا یک نقشی بازی کرده. اسرائیل هم باعثی مسئولیت داره توی تمام این مسائلی که الان داره اتفاق میفته. ما میتونستیم روابط خودمون رو با کشورهای عربی خیلی بهبود ببخشیم، ولی آقای نتانیاهو با سیاست‌های نه فقط توسعه شهرک‌سازی، با این حملاتی که علیه شهروندان فلسطینی در کناره باختری انجام میشه به دست از توسط اسرائیلی‌های واقعا افراطی و مشکلاتی که اونها دارن واقعا برای ما بهبود روابط با کشورهای عربی رو بسیار بسیار دشوارتر کرده. و باعثی همیشه من اشاره کردم که یکی از پایه‌های اصلی صهیونیسم این هستش که بله کشور دشمنان ما و کشورهای دیگه مسئولیت دارن روی اتفاقاتی که برای ما اتفاق میفته، ولی ما هم باعثی مسئولیت پذیری قبول بکنیم و ما هم مسئول. دولت کنونی آقای نتانیاهو ضربه‌های مهیبی زده به روابط ما با کشورهای عربی. آقای نتانیاهو رفت سری توافق کردن که سری میره امارات متحده عربی و سری میاد، بعد تا اومد رفت فاش کرد به تمام مطبوعات که رفت در امارات متحده عربی بوده. خب این ضربه بسیار بزرگی زده و به خاطر وجود گروه‌های بسیار افراطی و ضد عرب در دولت آقای نتانیاهو و به خاطر این سیاستاش الان هیچ کشور عربی حاضر نیستش که روابطش با اسرائیل بهبود ببخشه و این هم یک مسئله دیگه هستش که واقعا باعث نزول و صدمه زدن به باعث افتادن و صدمه خوردن رتبه اسرائیل و موقعیت اسرائیل، مواضع اسرائیل در منطقه شد. بعد از اون حملات فجیع 7 اکتبر که خب بالاخره اسرائیلی‌ها قربانی اون حمله بودن، شاید تصور عمومی بر این بودش که سمپاتی قابل توجهی در سطح جهانی باشه، اما بلافاصله بعد از اون جنگ، حالا من میدونم بخش بزرگش طبیعتاً ریشه در نگاه‌های یهودستیزانه داره، ولی تصویر اسرائیل در سراسر جهان، نه فقط در کشورهای عربی، شما میدونید در اروپای غربی حتی بسیاری از جوانان الان تصویر خیلی مثبتی نسبت به اسرائیل ندارن. حتی در ایالات متحده هم مثلا طیف چپ که به طور سنتی حتی به اسرائیل شاید سمپاتی بیشتری داشتن، دموکرات‌ها خیلی همراه بودن، الان نگاه متفاوتی دارن، خیلی شعارهای حمایت از فلسطینی‌ها میدن و الان به نظر میرسه که اگر این روایت‌ها در مورد دیدار آقای نتانیاهو و ترامپ در کاخ سفید درست بوده باشه، شاید او رویا فروشی در مورد آسان بودن شکست جمهوری اسلامی به آقای ترامپ کرده و این خب میتونه جریان راست رو هم به چالش بکشه رابطش رو با اسرائیل. چقدر فکر میکنید اگر واقعا این چنین اتفاقی بیفته، آقای نتانیاهو مسئول این بحران روابط عمومی برای اسرائیلی ها و حتی در تصویر بزرگتر برای یهودیان جهان خواهد بود؟ اولا بله، همونطور که شما اشاره کردید بعضی از این دیدگاه‌ها یهودی ستیز هستن و اسرائیل حالا هر کاری بکنه اونها از ما نفرت خواهند داشت چون اسرائیل یک کشور یهودیه. ولی همونطور که اگه اجازه بدید برگردم به یکی از ارکان مهم صهیونیسم این هستش که ما هم همیشه باید دنبال مسئولیت خودمون هم باشیم. ببینید آقای فرحزاد، این جنگ میتونست در اوایل سال 2025 تموم بشه ولی آقای نتانیاهو البته ایشون نمیذاره که کمیسیون حقیقتیاب ما تشکیل بدیم، نمیذاره آقای نتانیاهو همچین کمیسیونی ما تشکیل بدیم، چون اگه تشکیل بدیم میترسه که بفهمن مردم که این جنگ غزه که این همه صدمه زد به مواضع اسرائیل در تمام دنیا میتونست خیلی زودتر تموم بشه، میتونست 3 ماه 6 ماه شاید 1 سال زودتر تموم بشه، شاید در اواخر سال 2024 تموم بشه، ولی آقای نتانیاهو نمیذاره همچین کمیسیونی در اسرائیل تشکیل بده که میترسه و این هم یکی از مسئله دیگه هستش که جنگ طولانی شد در غزه، به ما صدمه خورد.
اجازه بدید بگم که بله، برای ما خیلی نگران کننده است که داریم دوستانمون رو در آمریکا از دست میدیم، 100%. ولی خواهش میکنم آقای فرزاد یک نکته خیلی مهم من برای شما و بینندگان عزیزتون مطرح بکنم، به خصوص در ایران. بر اساس گزارش‌های نیویورک تایمز، خود آقای ترامپ، سنتکام، موساد و دولت اسرائیل یک برنامه براندازی داشتن در ایران که شروع می‌شده از کردستان. قرار بوده شروع بشه از کردستان. یعنی این جنگ فقط نرفتن جنگ بکنن در مورد علیه برنامه اتمی ایران. خود آقای ترامپ موافقت کرد، سنتکام اومد بر اساس گزارش نیویورک تایمز با موساد برنامه ریختن. بعد یکی از بزرگترین دلایل جنگ همین بود و جنگ شروع شد. حتی نیروی هوایی اسرائیل شروع کرد حمله کردن به مواضع جمهوری اسلامی در مناطق مرزی، ولی به خاطر اینکه آقای اردوغان فهمید و میدونیم چه نفرتی آقای اردوغان از مردم کرد داره، زنگ زد با آقای ترامپ و همون آقای ترامپ این برنامه رو کنسل کرد. این چیزی نیستش که آقای نتانیاهو، من حالا منتقد یا موافقش باشید، این رویا نبود که آقای نتانیاهو به آقای ترامپ فروخت، یک برنامه بود، برنامه که خیلی آقای ترامپ خودش میگه کردها سلاح و تحویل ایران ندادن. روایت‌های دیگری هستش که اردوغان نقش بازی کرده، ممکنه بخشی از همه اینا باشه، ممکنه یکی از اینها باشه، واقعا ما که اون جزئیات کامل رو نمیدونیم. اما آیا این مسئولیت یک اتحاد مهمی مثل اتحاد اسرائیل و آمریکا نبود؟ مسئولیت سرویس‌های اطلاعاتی اونها نبود که تمام این زوایا رو بسنجن؟ این خب خیلی چیز عجیبی نیستش که اردوغان با قدرت گرفتن کردها مخالفت میکنه. یعنی این رو نمیتونستن پیش بینی کنن. چیزی که من نمیدونم البته، ولی چیزی که من میتونم گمان بزنم این هستش که هیچ کس فکر نمیکرد که آقای اردوغان بتونه آقای ترامپ رو متقاعد بکنه که این برنامه رو باطل بکنن، کنسل بکنن. به نظر من هیچ کس این فکر رو نمیکرد، چون ما دیدیم که حکومت در تهران چقدر ضعیف بود بعد از قتل عام مردم در دیما، و الان با این برنامه‌ای که داشتن، البته هممون نمیدونیم کامل برنامه چون سریه، ولی میدونیم که خود از منطقه کردستان شروع بشه و آقای هیچ کس به نظر من فکر نمی‌کرد که آقای اردوغان بتونه آقای ترامپ رو واقعا متقاعد بکنه که این برنامه رو کنسل بکنه. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. در ادامه واکنش‌های جهانی به سرکوب معترضان در ولایت هرات در غرب افغانستان، کارشناسان سازمان ملل با هشدار درباره وخامت اوضاع از طالبان خواستن افراد بازداشت شده را فوراً آزاد کنه. به گفته این کارشناسان، در جریان اعتراضات اخیر نیروهای طالبان به معترضان شلیک کردند که در نتیجه اون 2 نفر از جمله یک نوجوان کشته شده و بیش از 20 نفر زخمی شدند. همزمان شماری از شهروندان هرات به نشانه اعتراض تجمع کردند و شعارهای زن زندگی آزادی و مرگ بر دیکتاتور سر دادند. زندگی آزادی. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد به ما پیوسته. مریم، به خصوص برای بسیاری از ایرانیان که بیننده ما هستن شبیه دژاوو میمونه همون جنبش زن زندگی آزادی در ایران. 2 ملتی که خیلی نکات مشترک و شبیه به هم دارن، نه تنها همزبان هستن بلکه هر دو زیر یک حکومت مذهبی تئوکراتیک دارن زندگی میکنن. دقیقا همینطوره فرداد. در هرات وضعیت به شدت اسفناک هست و سرکوب هم همچنان ادامه داره و خیلی از خانواده ها، دختران و زنانی که دستگیر شدن فرداد، تا حالا حتی خانواده هاشون نمیدونن که کجا هستن، کجا نگهداری میشن و اونها رو کجا طالبان در واقع زندانی کردن و همه اینها برای خیلی از ایرانی ها، برای اغلب ایرانی ها در داخل کشور همون وضعیتی هست، همون سرکوبی هست که در واقع ما از سوی جمهوری اسلامی دیدیم. حتی همه رفتاری که طالبان دارن و اون نحوه و شیوه سرکوبی که طالبان در هرات دارن بر مردم اعمال میکنن و بر زنان مخصوصا شباهت بسیار زیادی داره بر همون نوع سرکوبی که جمهوری اسلامی علیه معترضین داشت. مثلا دیروز فرداد من داشتم در شبکه‌های
افغانستان تماشا می‌کردم که والی یا شهردار هرات تعداد زیادی از فعالان شبکه‌های اجتماعی و خبرنگاران رو دعوت کرده بود در دفتر خودش و داشت به اونها در واقع خط و مشی میداد برای اینکه چگونه بخوان از لنز طالبان، از نوع اون توضیحی که طالبان میدن در واقع بخوان این اعتراضات رو پوشش بدن یا بخوان پروپاگاندای طالبان رو پخش بکنن. ما همین الگو رو در جمهوری اسلامی در اعتراضات زن، زندگی، آزادی و همچنین در دیماه دیدیم. مثلا 2 نفر با اینکه جمعیت و اعتراضات هرات نسبت به ایران خیلی کوچکتر و کم جمعیت بود، ولی با همین وضعیت هم تا حالا 2 نفر کشته شدن. تعداد زیادی از کسانی که زندانی شدن در واقع تحت سرکوب شدید و فشار طالبان قرار دارن. خانواده هاشون نمیتونن صحبت بکنن، هیچ دسترسی به دختراشون ندارن و وضعیت بسیار حتی میتونیم بگیم بدتر هم هست در جاهایی که طالبان دارن در واقع زنان رو نگهداری میکنن و ما دقیقاً 2 هفته قبل بود که همین سازمان ملل جایی که من هستم گزارشی رو منتشر کرد که چطور طالبان دارن به زنان و دختران در زندانها تجاوز میکنن و همچنین در سطح شهرها و خانه ها هم میبینیم که در واقع طالبان دسترسی دارن و دارن مورد آزار جنسی و جنسیتی قرار میدن دختران رو. و حالا دقیقاً با این وضعیتی که ما فعلا در هرات شاهد هستیم میتونیم بگیم که لحظه به لحظه داره وضعیت بدتر و بدتر میشه. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. در دومین روز جام جهانی 2026 فوتبال امشب هر دو میزبان دیگر جام جهانی کانادا و آمریکا اولین بازی‌هاشون رو برگزار می‌کنن. از دقایق پیش تیم ملی فوتبال کانادا در تورنتو میزبان بوسنی و هرزگوین و بامداد فردا به وقت تهران یعنی ساعت 4:30 آمریکا در لس آنجلس به مصاف پاراگوئه میره. مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، طبیعتاً کانادا یکی از 3 میزبان اصلی این جام جهانی، از فضای اونجا به ما بگو و در این روز اول رقابت‌ها در کانادا از امید کانادایی‌ها. فرداد، اول این رو توضیح بدم که رسیدن به همین محلی که الان من در اینجا هستم یک پروژه سنگین بود با راهبندان شدید، با موانع، ولی خب همینطوری که میتونی اینجا در تصویر هم ببینی هزاران نفر اینجا اومدن برای اینکه بتونن این مسابقه رو در منطقه‌ای که اختصاص داده شده به طرفداران نگاه بکنن. بلیت جام جهانی خیلی گرون بوده و خیلی ها ترجیح میدن و تونستن که در این فضاهای رایگان بیان و این مسابقات رو نگاه بکنن که کم هم نیست. در شهر تورنتو هم در ونکوور محل‌های اختصاص داده شده به نام فن فستیوال، جایی که میتونن روی مانیتورهای غول‌پیکر مسابقات رو نگاه بکنن. اما از موارد امنیتی هم باید بگم که یکی از نگرانی‌های اصلی برگزار کننده ها امسال درون ها بود که ممکن بود در استادیوم ها با اهداف متفاوتی استفاده بشه، از کارهای خرابکارانه گرفته تا حتی تصویربرداری که میتونست خطرناک باشه و تیم ویژه‌ای ترتیب داده شده برای اینکه بتونن این درون ها رو کنترل بکنن، اونها رو شناسایی بکنن، حتی خلبان‌های اونها رو شناسایی بکنن و اونها رو بتونن فرود بیارن و زمینگیر بکنن. در این حال پرسیدی از چشمانداز این مسابقه، حالا با توجه به اینکه تیم بوسنی در رده‌بندی فیفا جایگاه پایینتری از کانادا داره و کانادا خب در زمین خودش داره بازی میکنه، در خانه هست، طرفدارای زیادی اینجا هستن، احتمال اینکه بخواد کانادا برنده این مسابقه باشه به نظر میاد تا الان بیشتره. الان که جالب خیلی ساکت شد بعد از اینکه مسابقه شروع شد، پیش از این خیلی سر و صدا اینجا بود. الان البته یه اتفاقایی مثل این که داره میفته، ولی هیجان قبل از اینکه مسابقه شروع بشه بیشتر بود. الان نفس‌ها در سینه حبس شده، همه منتظر هستن ببینن نتیجه چه خواهد شد. اما برای بوسنی همین که در جام جهانی تونسته شرکت بکنه خودش یک برد محسوب میشه. فرداد. ممنونم از تو مهسا مرتضوی از تورنتو با ما. یه خبر فوری کوتاه داریم. همین لحظاتی پیش محمد باقر قالیباف رئیس مجلس جمهوری اسلامی گفته تعهداتی که داده میشن باید حفظ بشن بدون اما و اگر، بدون هیچ عذر و بهانه‌ای. برای معامله‌ای که نزدیک و پیش روه راه دیگری وجود نداره، هر چه بکاری همون رو درو میکنه. کمی نیاز به
کد شکافی داره تا بفهمیم دقیقاً منظور او چه بود. اما فعلا متاسفانه میرسیم به پایان برنامه 24. تا دقایق دیگه ساعت 11 شب در یک بخش دیگه همراه شما خواهم بود با تازه ترین ها.